دیگه از این به بعد میل خودته. خودت به عزت و آبروت فکر کن. هیچ کس رویش هم خبر نداره که من از کجا آوردمت و برای چی آوردمت. ببین اصلا به نفعت نیست. باید تمام اون رو زندگی تو این خونه بگذرونی. قبل از این که بری داخل یه بار قشنگ فکراتو بکن. آخه کجا رفتی هوری؟ دم در خونتون منتظرتم.